دقیقه بازی بسیار تاثیرگذار و خوب، حالا یه پنالتی بسیار بد رو میزنه. ضربه پنالتی اول آرژانتین رو مسی میزنه که معمولاً پوچ نداره. ببینیم عمدتاً هم ملاحظه می‌فرمایید که به سمت راست خودش یا چپ دروازه‌بان میزنه و به جزیه مورد هم 5 پنالتی آخرش تقریباً گل شده. ببینیم لیونل مسی در برابر سیلسنی که خودش باید مقابل ضربات پنالتی قرار بگیره، میزنه ضربه رو و توی دروازه. آرژانتین 1-0 جلو میفته، اما هنوز 4 ضربه دیگه مونده. اصلا دل تو دلشون نمیتونن نگاه بکنن. فریب داد سیلسن رو. برای مسی فریب دادن سیلسن کار خیلی دشواری نبود در ضربات پنالتی اگر این فرصت براش در طول بازی فراهم نشد. باز هم روبن، ببینید اونایی که به سمت راست دروازه زده ناموفق بوده، به اون سمت میزنه و دقیقاً هم درست در میاد. این بار خلف وعده میکنه روبن و دقیقاً به جهتی میزنه که معمولاً گل نمیشده. آریان روبن فعلا امید رو به اردوی هلند بر میگردونه. آیا میتونه از پس این ضربه پنالتی بر بیاد؟ اسکیل گرای و سیلسن. گرای معمولاً پنالتیاشو میبینید به سمت چپ خودش زده و راست دروازه‌بان. گرای پشت توپ قرار گرفته، خیلی سخته، میزنه، بدجوری هم میزنه، زیر تاقی میزنه و گل هم میشه. دیگه از فرط استرس اش دارن میزن آرژانتینیا. به هر ترتیب حالا در ضربات پنالتی 2-1. ببینید مسی، چون دیگه الان سرنوشت او و سرنوشت این فصل او به پای بازیکنان همتیمیش دوخته شده. ضربه پنالتی بعد رو اسنایدر میزنه. اسنایدر با این توپ چه میکنه؟ میزنه ضربه رو و باز هم میگیره سرخیو رومرو، ستاره بیچون و چرای امشب. بخت و حیرت و بین هلندیا میشه دید، نه فقط هلندیا، برزیلیا هم چارچشمی مراقب اوزان. فینال 86 و 90 در حال تکرار شدن هست در 2014 اگر این اتفاق همچنان این گونه پیش بره. هلندی که در بازی قبل همه پنالتی‌هاشو گل کرده بود، ببینید لاوتسی دعا میخونه، چی میگه زیر زبونی، به هر حال توان نگاه کردن رو نداره. آگوئرو همه پنالتی‌ها رو به چپ دروازه‌بان و راست خودش زده. سرخیو آگوئرو، او بزنه اختلاف به 2 خواهد رسید. آگوئرو میزنه و توی دروازه. شب آرژانتین، شب لیونل مسیه. در پنالتی ها 3-1 پیش میافتند. این پنالتی گل نشه که بازی تمومه، یعنی این پنالتی هلندی ها گل نشه آرژانتین در فینال ماراکاناس در غیاب برزیل. دیرک کویت میزنه ضربه رو و توی دروازه. فعلا امید در اردوی هلند باقی میمونه. ببینید چشای خون گرفته لوئیس فان خال رو. هلند قراره به مساف برزیل بره در بازی رده‌بندی. اگر این توپ گل بشه دیگه پنالتی 5می در کار نخواهد بود. ماکسی رودریگز میتونه این توپو گل بکنه. گوشه سمت راست بالا زده عمدتاً. سیلسن اصلا توفیقی نداشت. حالا یکی باید از فانخال بپرسه اگر تیم کرول جواب داده چرا این کار دوباره نکرد. میزنه ضربه رو و توی دروازه.
سیلسا نمیتونه این توپ رو هم بگیره. آرژانتین در فینال 2014 حریف آلمان میشه. شاید به هوای انتقام 4 سال پیش به مصاف اونها بره. آلمانی که بسیار پرمدعاست و نمایشی خیره کننده داشته. آرژانتین با ضربات پنالتی، با سابقه‌ای که خیلی ها رو نیمبند و سطح پایین میدونستند، حالا در فینال جام جهانی 2014 لیونل مسی امشب بر عرشه و آرژانتینی ها هم همینطور. آرژانتین در ضربات پنالتی حریف آلمان و هلند در دیدار رده‌بندی حریف برزیل. اجازه بدید که من از خدمت شما عزیزان مرخص بشم. میکروفون در اختیار عزیزانم در برنامه 2014 عادل فردوسی پور، رضا جاودانی، آقای میثاقی و علیرضا جهانبخش. شب شما بخیر. اشک‌ها و لبخندها در دو سوی این قصه مکرر فوتبال. رویکرد جدید بانک پارسیان کمک به کسب و کارهایی که انگیزه زیادی برای رشد دارن. ما شما رو باور داریم. فرق نمیکنه که شما به تنهایی کار میکنین، یه شرکت کوچیک هستین یا توی